میکنی شروین؟ دستمو ول کن. ول نکنم چی کار میکنی؟ وقتی بهت گفتم دیگه چیزی بینمون نیست، پس چرا اینطوری دنبالم را میفتی؟ منم حرفمو بهت زدم، بین خودم و خودت نمیذارم نفر سومی بیاد. از صدات معلومه که کارت رو دیدی. حالت چطوره؟ چی شد؟ خوشحال نشدی اسم آیسانو کنار اسمم دیدی؟ با نوشتن 2 تا اسم تو کارت کنار هم نمیشه تقدیر آدم ها رو تغییر داد. نباید میگفتی شروین خودشو برای آیسان زخمی کرده. دلم میخواد عروسیشو خودم به آتیش بکشم. به شروین گفتم بیا بریم دکتر، منم باهات میام، اما قدم از قدم بر نداشت. گفتم صبحانه بخور، بازم نخورد. معلوم نیست این پسر چش شده. اجازه بده تو حال خودش باشه مامان. دیشبم به زور گذاشت دستشو پانسمان کنه. تا وقتی اون دختره از دل و عقلش بیرون نره آروم نمیشه. فقط باید صبور باشیم. دختر شانس آورده داره عروسی میکنه و میره. وگرنه میرفتم خونش یه جوری آبروشو میبردم که نتونه سرشو بالا بگیره. پسر من با این کلاسش افتاده دنبال یه دختره پاپتی و خراب. ببین مامان، به نظرم قرار اتفاقای بدی بیفته. بذار این دختر عروسی کنه و بره، بعد میبینی اینم درست میشه. فکر نکنم. ساکت باشه، صبونتو بخور. باشه. آیسان، میخواستم بهت بگم بابا اجازه داده بری خرید، ولی حسابی حواستو جمع کن. اگه یه وقت باد به گوشم چیزی برسونه حقتو میذارم کف دستت. هیچ وقت فکرشو نمی کردم اینطوری با هم حرف بزنی داداش. واقعا ناراحتم منم کردی. هیچ وقت فکر نمی کردم که تو با همون همچین کاری کنی و اینطوری آبرومونو ببری. دلم تنگ اون روزاییه که تولدت بود و دور هم جمع می شدیم و خوشحال و شاد بودیم. باشه، فقط سعی کن تا روز عروسی کاری نکنی که بعدن بخوای بشینی و حسرت بخوری. کجایی پس دختر؟ بیا دیگه. بریم؟ خب گفتین قراره با هم دیگه کجا بریم؟ تو هم قراره با همون بیای؟ معلومه که آره. میخواین تنهایی آیسانو ببریم، پس چجوری میخواین ازش مراقبت کنین؟ برای همین حامد گفت من حتما باهاتون بیام، شما تنها نمیتونین. باشه بریم. چی؟ باورم نمیشه رضا، معلوم است چی داری میگی؟ یعنی شروین اینقدر دیوونه ی اون دختر است؟ تو که شنیدی اینو میگی. ما که با چشم خودمونم دیدیم باور نمیکنیم. این رفتارای بچگانه چیه آخه؟ این چه کاریه؟ اینقدر از عشق اون دختر دیوونه شده؟ دیوونه بابا دیگه تو چشممونم نگاه نمیکنه. خاله جان چی؟ نظری نداره؟ این شروینه که باید گوش بده و بگه که بجز اون دختره دیگه نه چیزی میبینه و نه چیزی میشنوه. آخه اون دختره چی داره؟ اون دختره در مقابل نیلو هیچی نیست. من که نمیدونم اون چی داره چی نداره. باشه حالا این حرفا رو ول کن.
من بیشتر نگران خودمونم. اگه بعد ازدواج کردن اون دختره هم شروین بیخیال این عشق عاشقی نشه، اون وقت ما چطوری ازدواج کنیم؟ منم نگران همینم دیگه. اگه نیلو و شروین عروسی نکنن بابام نمیذاره ما هم عروسی کنیم، میفهمی؟ همین ترسه که افتاده به جونم. تو فقط سر جات بشین و بترس. تو داداششی، نمیتونی جلوشو بگیری؟ مگه بچه کوچولوئه که بزنمش و رازیش کنم و ازم بترسه؟ تو هم چه داستانایی میگی یا؟ آره اصلا من فقط بلدم داستان بگم. چی کار میکنی شروین؟ دستمو ول کن. ول نکنم چی کار میکنی؟ وقتی بهت گفتم دیگه چیزی بینمون نیست، پس چرا اینطوری دنبالم راه میفتی؟ منم حرفمو بهت زدم. بین خودم و خودت نمیذارم نفر سومی بیاد. سومی اومده. خیلی زودم اون نفر سومی که ازش میترسیدی میاد، اون شوهرمه. چی کار میکنی؟ دردم گرفت، ولم کن. چرا؟ دردی که من میکشم و نمیبینی. من تصمیممو گرفتم. من همچین تصمیمی رو قبول ندارم که بخواد تو رو ازم بگیره. جلوی همه آبرو ریزی نکن و زودتر از اینجا برو. اگه میخوای آبروت رو نبرم ساکت آروم بگو عروسی نمی کنی. بگو. من همچین کاری نمی کنم. همه ی حرفامو زدم. تو هم اگه هرچه سریعتر این حقیقت رو قبول کنی دلت آروم میشه. آرامش من تویی. این که کسی بخواد آرامشم ازم بگیره عمرم بذارم. برو چند روز دیگه زندگی کن. یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے، پل میں بنا دے جو دیوانہ عشق ہے. یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے، پل میں بنا دے جو دیوانہ عشق ہے. یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے. برای چی ماتت برده؟ نه هیچی مامان، من از این لباس خوشم اومده. آره خیلی قشنگه، بخرینش. شما برید صندوق. داشتی لباس ها رو میدیدی دیگه نه؟ تو هم با خیال راحت اینا رو نگاه کن. نباید میگفتی شروین خودشو برای آیسان زخمی کرده. دلم میخواد عروسیشو خودم به آتیش بکشم. باشه لطفاً آروم باش نیرو. برای این بهت نگفتم که عصبانی نشی. برای چی گفتی؟ برای چی گفتی؟ تا بشکم بزنم؟ یا بذارم شروین منو ول کنه اون دیوونی یا اون دختره بشه؟ آره کدومش؟ بگو. فکر میکنی من اینو میخوام؟ من که از ته دلم میخوام تو با شروین عروسی کنی نیرو. تو باید از همه داستان با خبر میشدی که بدونی داره دورت چه اتفاقاتی میفته. الان که متوجه شدم چی؟ میتونم آیسون از دل شروین بیرون کنم؟ میتونم مجبورش کنم با من ازدواج بکنه؟ باید دلش رو به دست بیاری.
نبایدم عقب بکشی نیلو. عزیزم باشه نیلو جان، باشه، آروم باش. خب فقط گریه نکن، آرامشتو حفظ کن. همین که اون دختر از زندگی شروین بره بیرون، اون با یه دل شکسته میاد پیش خودت. نذار کسی دیگه ایجاتو بگیره. آروم باش، اشکاتو پاک کن خواهشم. گریه نکن دیگه. همین که اون دختر از زندگی شروین رفت بیرون، اون موقع بهت میگم که باید چی کار کنی. الو. از صدات معلومه که کارتو دیدی. حالت چطوره؟ چی شد؟ خوشحال نشدی اسم آیسانو کنار اسمم دیدی؟ اون روز خیلی گندگویی میکردی که از سر راهمون برو. الان چی؟ مش زبونتو خورده؟ با نوشتن 2 اسم تو کارت کنار هم نمیشه تقدیر آدم ها رو تغییر داد. قشنگ حرف میزنی. احساساتی شدم. ولی رفیق، راستش اگه آیسان تو حرفم مال تو میشد، از حسادت میمردم. با آتیش بازی میکنی، تهش فقط میسوزی. کارت عروسی دستته، عروسی نزدیکه. هنوزم فکر میکنی که قراره من بسوزم؟ چی شده؟ انگار ناراحتی؟ بابا گوشی لیلا خاموشه و مامانم گوشیشو جواب نمیده. خب پسرم، خانما تو خرید حواسشون پرت میشه. ممکنم هست صدای زنگو نشنیدن. اگه آیسان بازم کاری کنه دیگه این دفعه نمیتونم ببخشمش. ببین پسرم، مثبت فکر کنی خوب پیش میاد. مثبت فکر میکردم بابا. این گل ازش مراقبت کردیم، بعد با همون چی کار کرد؟ اون آبرومونو جلوی همه برده. فکرشم نمی کردم خواهری که تو بغلم بزرگ شده با هم همچین کاری بکنه. آیسان اشتباه کرده. اشتباه؟ بگید گناه. وقتی میدونست تو خونه ما عشق و عاشقی جایی نداره بازم. بابا نباید اجازه میدادین بره خرید. همه این استرسا برای اونه. خانوادمون قبلا میرفتن خرید ولی اوضاع اصلا اینجوری نبود. پسرم، آیسان تصمیم ما رو از ته قلبش قبول کرده. منم دلمو صاف کردم. مطمئنم هستم هیچ کاری نمیکنه که خدشه‌ای به آبروی من و تو وارد بشه. پسر عزیزم، تو هم دلتو صاف کن. اون خواهر کوچکترته. یعنی شما خودت فراموش کردی؟ آره. خب شما تونستی، ولی یه حسی به من میگه این سکوت آیسان نشونه طوفانیه که نمیشه جمعش کرد. اون حتما یه فکری داره، برای همین نمیتونم باهاش کنار بیام. پسرم، آیسان اشتباه کرده. اشتباهش هم پذیرفته. الان به جای اینکه به این چیزا توجه کنیم فقط باید به فکر آینده تنها خواهرت باشیم. فراموشش کن. اون دختر منه. منم به دخترم اطمینان دارم. اون اعتماد منو سلب نمیکنه. منو ببخشین بابا، ولی شما هم اگه بهش اعتماد داشته باشی من نمیتونم بهش اعتماد کنم. تو مراسم پاتختی با وقاحت تمام با شروین رفت و برگشت. هر برادر با غیرتی بود زنده نمیذاشتش. الکی احساساتی نشو. اصلا اینطوری. شماها کجا بودین؟ تو که میدونی خرید کردن خانوما خیلی وقت میبره. چی شده؟ اتفاقی افتاده؟ نه چیزی نشده. فقط داشتیم از شماها حرف میزدیم. گوشید برای چی خاموشه؟ گوشی من خب نمیدونم. خب باتری. خب باید حواست باشه دیگه. حامد،
مامان شما چرا جواب نمیدی؟ نگرانم کردی. حامد اینقدر شلوغ بود خب صداشو نشنیدم. اگه اینقدر کار واجبی داشتی خب به گوشی آیسان زنگ میزدی. هیچ وقت به یه دزد زنگ نمیزنن که بگن دزدی کردی. برای یه دختر معمولی اینقدر دیوونه شده. فکرشم نمی کردم شروین تا این حد پیش بره. مامان ببین چی میگم. فقط داره بهت فشار میاره، داره باج میگیره تا یه جوری دختری که میخواد و قبولش کنی. اگه اون پسر منه منم مادرشم. من حرف زدم، با نصیر و فرح حرف زدم، دیگه از حرفمم کوتاه نمیام. اگه قرار عروس بیارم فقط نیروانا و نیلو، همین. حالا اینقدر نیاز نیست ترس بخوری مامان. بذار هر کاری که میخواد بکنه. ما که از خلبازیاش نمیترسیم. بابا دستش خون داشت میومد. فقط به خاطر اون دختره، به فکر جونشم نیست. با مامانشم که داره لج میکنه. برای چی انقدر نگرانی؟ من که خودم پانسمانش کردم. فقط به این فکر کن که اگه قیامتم بشه نباید بیخیال تصمیمت بشی. کوتاه نمیام اصلا، ولی باورت نمیشه دختری رو که تا حالا ندیدم چقدر ازش متنفرم. حالم ازش به هم میخوره. نمیخوام ریختشو ببینم. آخه تا کی میخوای همینطور پریشون و غمگین بشینی؟ پیش میاد، فراموش کن، زندگی تو بکن. بلایی که سرم اومده رو میشه فراموش کرد. من اونجا عروس بودم و منتظر شروین نشسته بودم. بعد اون آیسانو آورد. بخوامم نمیتونم اون شب رو فراموش کنم. حالا تو میفهمم دخترم. برای همین گفتم دیگه ارتباطی نداشته باشیم. که چی بشه؟ با این تصمیم شما شروین متوجه میشه که آیسانو آورده جلوی من چه ظلم بزرگی رو در حق من کرده؟ دیرا زود داره، ولی حتما شروین متوجه میشه. من با خالت حرف زدم. خیلی شرمنده بود. چند بار عذرخواهی کرد. دلشون میخواد که تو با شروین ازدواج کنه. یه جوری داشت منت میکشید که دیگه هیچی نتونستم بهشون بگم. وگرنه من میدونم برای دخترم اصلا پسر خوب کم نیست. فقط خودتو ناراحت نکن دخترم. اینو بدون که من برای خوشبختی تو هر کاری لازم باشه انجام میدم. دختر قشنگم، نگران نباش.
بابا هنوز خستگی عروسی حامد از تنمون بیرون نرفته بود. بعد دیدیم کارت عروسی آیسانم اومد. تعجب کردیم آخه. خواهر جون همه چی عجله‌ای شد دیگه. خانواده پسرم عجله داشتن. واقعا حیف شد که عجله‌ای شد. من که اومدم تو این خونه میخواستم با خواهر شوهرم که مثل خواهرمه یه ذره وقت بگذرونم، ولی همین که اومدم آیسان کاراش جور شد. این که هست، ولی آخه چه عجله‌ای بود صبا. یه نفس راحت میکشیدی. آره خب بایدم عجله میکردیم. خب همچین خواستگار خوبی از کجا میومد؟ بعدم آیسان ما حسابی خوش شانسه. راستش عروست که خیلی درست میگه. آیسان واقعا خوش شانسه، وگرنه با اتفاقی که روز ولیمه حامد افتاد هر پسر دیگه ای میدید عمران میومد برای خواستگاری. راستشو بگم دوستت مریمم خیلی دلش گنده است، چون مادر و پسر دوتاشون با چشم خودشون دیدن. تحمل همچین شرایطی خیلی سخته. خیلی خوب کاری کردی صبا. زود کاراتو کردی، آیسانو رد کردی بره. بابا دختری که جلو چشم همه دوست پسرشو میاره معلوم نیست تو خلوت چه کارایی میکنه. این حرفا چیه دارین میزنین؟ من دخترمو خوب تربیت کردم. میدونم هیچ وقت همچین کاری نمیکنه. تو تربیتت بهش یاد داده بودی که با دوست پسرش پاشه بره؟ صبا دهنمونو باز نکن. این حرفا رو دیگه نمیتونم ازت قبول کنم صبا. نه چرا ناراحت شدین حالا؟ چای بفرمایید. درسته که آیسان ما خیلی اشتباه کرده، ولی برای چی مامانو اینطوری ناراحت میکنین؟ شما خودتون هم دختر دارین. آتیشی که تو خونه ما افتاده ممکنه شعله‌هاش تا خونه شما برسه. خیلی ببخشید، اگه دخترای ما هم اینجوری بودن مردمو خیلی وقت پیش خونشون رو ریخته بودن. بلند بریم. کجا دارین میرین؟ بشینین لطفاً. حالا عروسی حتما تشریف بیارین. یه قهوه بفرست. الو. از صدات معلومه که کارتو دیدی. حالت چطوره؟ چی شد؟ خوشحال نشدی اسم آیسانو کنار اسمم دیدی؟ اون روز خیلی گندگویی میکردی که از سر راهمون برو. الان چی؟ مش زبونتو خورده؟ با نوشتن 2 اسم تو کارت کنار هم نمیشه تقدیر آدم ها رو تغییر داد. قشنگ حرف میزنی. احساساتی شدم. ولی رفیق راستش اگه آیسان تو حرفم مال تو میشد از حسادت میمردم. با آتیش بازی میکنی، تهش فقط میسوزی. کارت عروسی دستته، عروسی نزدیکه. هنوزم فکر میکنی که قرار من بسوزم؟
دلت وقتی آتیش میگیره که ببینی من احسانو به دست میارمش. چه شب و روزای خوبی داشته باشم و تو فعلا آیسان، این چطوره؟ خوبه. خوبه یا خیلی خوبه؟ خیلی خوبه. اینو میخوام تو عروسیت بپوشم. بهت میاد. فکر کردی من میتونم انقدر احمق باشم؟ چی با خودت فکر کردی ها؟ من میفهمم همه اینا رو برای دل خوش کردن من میگی. تو خودت میفهمی که با کارات داری همش بهم بد و بیراه میگی؟ چرا در موردم اینطوری فکر میکنی؟ هر فکر غلطی در مورد من تو دلت هست و بذار کنار. تو زن داداش حامد منی، تنها برادری که دارم. همون برادری که دوست نداره ریخته تو ببینه؟ کسی که برای رد کردن داره دعا میکنه و خدا رو شکر میکنه؟ دقیقا همون برادر رو میگی؟ من برم. برو، ولی این که عروسیت و خوشحال نیستی دلیل نمیشه که منم خوشحال نباشم. آخه دارم راحت میشم. दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, इश्क में वफा का पैमाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, इश्क में वफा का पैमाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है।
बस इश्क है, कोई भी नहीं शर्त वफा। इश्क बस इश्क है, कोई भी नहीं शर्त वफा। एक दीवानगी रग रग में जुनू जलता हुआ, दिल बुझे या के जले, कोई मिले या ना मिले, फैसला आप ही करता है कह इश्क खुदा। समझो नहीं के अफसाना इश्क है, जान को यही तो नजराना इश्क है। यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके। जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके। गम के झोंके थे जो सांसों की जगह चलते रहे, साथ रह के भी जलाती है जुदाई ऐसे, जैसे दीवाना कोई इश्क की आतिश में जले। बस में ना हो जो कर जाना इश्क है, बस में ना हो जो कर जाना इश्क है। जाके उधर से लौट आना इश्क है। यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.